سلام، امیدوارم حال دلت خوب باشه. من ابوالفضل رادمنشم. این یکی دیگه از ویدیوهای مجموعه استک آورفلوه. داخل این قسمت یه سوالی مطرح شده با این موضوعیت که تفاوت مارجین و پدینگ چی محسوب میشه. اگه بخوام یه توضیح خیلی کوتاه بدم، مارجین و پدینگ هر دو خصوصیتن که اشاره میکنن به حاشیه یک ویو. اگه بخوایم دقیق تر بهش بپردازیم، بریم سراغ اندروید استودیو. اندروید استودیو رو باز میکنم، به صفحه طراحی میام. در این صفحه طراحی پرنت من لینیر لیوت قرار داره و یک ویو داخل اون قرار گرفته از نوع تکست ویو. اولین نوع حاشیه مارجین نام داره. به این صورته که من میام داخل خصوصیات اون ویو یک خصوصیتی رو اضافه میکنم به نام مارجین. خب مارجین چی کار میکنه؟ مارجین میاد یک حاشیه‌ای نسبت به پرنت این ویو ایجاد میکنه. نسبت به پرنت این ویو یعنی چی؟ یعنی نسبت به لینیر لیوت، نسبت به اون ویو گروپی که این ویو داخلش قرار گرفته. چه موقعی از این خصوصیت استفاده میکنیم؟ زمانی که ویو مثل الان به بالا و سمت چپ چسبیده و من نیاز دارم که یک حاشیه ایجاد کنم. یعنی بگم به جای اینکه کاملا چسبیده باشه، یکم بیاد جلوتر، یکم بیاد پایینتر. برای این کار مثلا میگم مقدار مارجین 16 دی پیه. خب بریم یکم جلوتر به این بپردازیم که مارجین 4 جهت داره: بالا، پایین، سمت راست و سمت چپ. سمت راست و چپ بر اساس خصوصیات یک اپلیکیشن اندرویدی میتونه استارت و اند هم در نظر گرفته بشه. چه مواقعی از استارت و اند استفاده کنم، چه مواقعی از راست یا چپ استفاده کنم. اگر حاشیه‌ای که میخواد بسازید بر اساس استانداردهای زبانی باشه، باید بر اساس استارت و اند باشه تا با تغییر زبان مثلا از راستچین به چپچین خودش به صورت خودکار این تغییر رو اعمال کنه. زمانی هست که برای من استاندارد زمانی مهم نیست، پس میام راست و چپ مشخص میکنم. یه نکته دیگه وجود داره در مارجین. اگر خصوصیت خود مارجین استفاده بشه، زمانی که من مارجین های از نوع دیگه مثلا تاپ رو صدا بزنم و بگم مثلا 50 دی پی، میبینیم که دیگه 50 دی پی من اعمال نمیشه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه مارجین 4 تایی یعنی مارجین تکی اولویت داره به مارجین هایی که به صورت تکی میاییم و بیانش میکنیم. اگر بخوام به صورت جداگونه مارجین تعریف کنم، باید مارجین اصلی حذف بشه تا مارجین های میشه گفت دونه‌ای و تک جهتی اعمال بشن. من میتونم مجددا بگم من یک مارجینی دارم از سمت استارت و الان مثلا 120 دی پی باشه و میبینیم که تغییر کرد. این تا اینجای کار توضیحات مربوط به مارجین بود. قدم بعدی خصوصیت مربوط به پدینگ. ما متوجه شدیم که مارجین یک ویو نسبت به پرنتش حاشیه میگیره، اما پدینگ میاد و محتوا رو بررسی میکنه. یعنی چی؟ یعنی میگه اینجا رو شما نگاه کنید، در این قسمت که بهش میگیم بلو اسکرین، به این صورته که میاد و ابعاد و محدودیت میشه گفت محدوده اون ویو رو مشخص میکنه. پدینگ در اصل مشخص کردن یک حاشیه از محتوا نسبت به خود ویوه. به چه صورت؟ به این صورت که من زمانی نیاز دارم که این متن من میشه گفت حاشیه نسبت به خود ویوش بگیره. بیاییم با مثال اینو اوکی کنیم. میگم پدینگ مثلا 50 دی پی. اینجا رو مشاهده کنید، ویوی من بزرگ شد، محدوده ویوی من بزرگ شد و متن من اینجا قرار گرفت. چه زمانی مورد استفاده قرار میگیره؟
زمانی که شما نیاز دارید یک حاشیه‌ای نسبت به محتوا و ویوتون ایجاد کنید. برای اینکه بهتر این قضیه رو متوجه بشین، من اینو یکم از زوم خارج میکنم و میتونید مشاهده کنید که پدینگ عملا چه کاری انجام داد. پس در یک گفتار و آموزش خیلی ساده، پدینگ ایجاد یک حاشیه از محتوا به خود ویو و مارجین ایجاد یک حاشیه از ویو نسبت به پرنتشه. نکته دیگه ای نمونده. اگر از این سبک ویدیوها خوشتون میاد میتونید کانال یوتیوب ما رو دنبال کنید تا به محض انتشار محتوای جدید از اون اطلاع پیدا کنید و بتونید اونو مشاهده کنید. ممنونم از زمانی که برای مشاهده این ویدیو صرف کردید.